سلام و درود به همه شما عزیزان در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 40مین قسمت از برنامه آپوزیت در خدمت شما. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. قبل از شروع این برنامه خواستم از همه شمایی که تا الان از این برنامه حمایت کردین تشکر ویژه‌ای داشته باشم و خواستم بدونید که یکی از دلایل اصلی ادامه این برنامه شما بودید. حتی شما. خب طبق معمول هر هفته خیلی سریع میریم به سراغ اهم اخبار هفته گذشته. هفته گذشته پر بود از سخنرانی ها. اول سخنرانی ها به مناسبت روز معلم و استاد توسط افراد برجسته کشور که برخی از آن سخنان برجسته بودند و بعد هم سخنرانی های رئیس جمهور منتخب در 5مین سفر استانی خودشون و در انتها سوالات از ظریف در مجلس و پاسخهای خشن به آنها. آقای روحانی روز یکشنبه هفته گذشته برای اساتید نمونه کشور سخنرانی کردند و در طی این سخنرانی ضمن نقدهای قابل بحث به سیستم آموزشی کشور در دانشگاه‌ها رسیدند به مهمترین قفل سد راه کشور و نظام. چجور باید با مسائل سیاسی جهان و منطقه ما برخورد کنیم؟ حل معضلات سیاسی شعار نیست، راه حل را باید پیدا کنیم. فعلا صبح تا شب ما شعار بدیم چیزی حل نمیشه، مشکلی حل نمیشه. ولی مردم که سرشون گرم میشه، اونایی هم که سرشون گرم نمیشه با همین شعارها ساکت میشن. ما باید بفهمیم دنیا چه خبره، چی میگذره، چه راه حلی ما داریم، راه حل هایی که در گذشته رفتیم چقدر غلط بوده. غلط در نظام مقدس؟ استغفرالله. حالا شما از گذشته انتقاد نکنید. یکی نگه از گذشته انتقاد نکنید، نه گذشته خودم میگم، همین 8 ماهی که من مسئول بودم تو این کشور. مگر ما معصومیم؟ شما رو نمیدونم ولی ایشون که نایب برحق امام زمان هستند به قول طرفدارشون و ولی امر مسلمین جهان هستند به قول خودشون و بهشون میگن امام، احتمالاً هستن. اما سوال کلیدی تر اینجاست که حتی اگر معصوم باشین مگه حق دارین با سرنوشت یک ملت بازی کنین؟ مگه اجازه دارین این شرایط سخت رو به هر بهونه‌ای بهشون تحمیل کنین؟ یه شیوه هایی ما 35 سال تو دانشگاه الان داریم، همین تابلو و شعار و اینا داریم راجع به مسائل سیاسی و سیاست خارجی، اصلا تغییر نمیکنه. 35 سال همجوری ادامه پیدا میکنه، مثل خیلی چیزای دیگه در نظام مقدس که تو این 35 سال تغییر نمیکنه و اصولا هم اگه کسی بخواد تغییرشون بده تغییرش میدن و اصولا تغییر دادن در نظام مقدس برابر با این دولت از آغاز هم گفته، امروز هم تأکید میکنه، راهی جز اعتدال، دوری از افراط و تفرید، راهی جز عقلانیت نمیشناسه. من نمیشناسم. نظام مقدسم راهی رو جز افراط و تفرید و بیعقلی نمیشناخته، حداقل تا الان. اون چه من میفهمم در این کشور، ما با دنیا راه تقابل نمیتونه راه موفقی باشه. آهان، همه اینا رو گفتین تا برسیم به اینجا، بحث شیرین سیاست خارجه. خب حالا چی میتونه راه موفقی باشه؟ شما چی میگین؟ من از اول گفتم راه این دولت راه تعامل با دنیاست، تعامل سازنده. تا میگیم تعامل سازنده میگه عجب میخواید بسازید با دنیا؟ نه خیر، میخوایم بجنگیم، خنجر میخوایم بکشیم. خب بله، با دنیا میخوایم حرف بزنیم. بله، البته بعضی از این فعالین مدنی و روزنامه‌نگارا هم همینو میگفتن که اون کسایی که همش خنجر میکشن انداختنشون زندان. بگذاریم. اما حالا این تعامل با دنیا، حرف زدن و اینا برای چی هست که چی بشه؟ این دولت معتقد هست در این کشور تحریم ظلم بزرگ برای ملت ایرانه. بعضی هم معتقد هستن که این دولت اعتقادش درست نیست. این به نفع ماست، این تحریم ها از دو جهت به نفع ماست. یک اثر مثبت بزرگی که مورد انتظار ما بود نیز اتفاق افتاد.
یعنی تحریم موجب شد که نیروهای درونی همین تحریم هایی که میکنند، همین تحریم ها به کمک ملت ایران خواهد آمد. توجه فرمودین؟ حالا شما چی میگین آقای روحانی؟ حالا ای کسی خوشش میاد از تحریم بیاد استدلال بکنه، بگه دلیلش چیه. اوه نه دیگه لازم نیست. به اندازه کافی به استدلال های ایشون گوش دادیم. داریم میبینیم این اقتصاد مقاومتی دیگه که موجب به وجود اومدن رکود تورمی شده. آقای روحانی در این سخنرانی سخنان جالب دیگه‌ای هم راندند که به دلیل ضیق وقت این هفته نمیرسیم به اونها بپردازیم. اما 2 روز بعد آقای روحانی رفتن به یک مکانی و برای معلمین نمونه سخن راندند. آیا محیط مدرسه ما درسته؟ محیط امنیه، محیط امن، نه محیط امنیتی، محیط امن برای دانش آموز. یعنی چی؟ یعنی دانش آموز سر کلاس بدون دغدغه و ناراحتی سوالی که داره میپرسه. آیا شما واقعا پاسخ این سوال رو نمیدونید؟ دانش آموز باید نظم مراعات بکنه، ادب کلاس، اینا همه سر جای خودش محفوظ. اما در این حال دانش آموز باید بتونه به راحتی بی دغدغه بپرسه، پرسشگری را حق خودش بدانه. خدا وکیلی آقای روحانی، شما اگه بتونید به 20% این وعدهاتون هم عمل بکنین، این کشور یه چیزی میشه تو مایه‌های سوئیس مثلا. از این بالاتر آیا دانش آموز در کلاس حق نقد و انتقاد، نه تنها انتقاد در شیوه تدریس، حتی در شیوه اداره کشورم اگر خواست بکنه آزاده و میتونه یا نمیتونه؟ تونستن که میتونه. اما سوال اساسی اینجاست که بعد از اینکه این کار انجام داد، آیا میتونه بازم به مدرسه بیاد یا نمیتونه؟ جواب این سوال رو آقای روحانی در زندانهای نظام مقدس میتونید پیدا کنید. ضمناً زودتر یه کاری برای دانشجویان و دانش آموزان منتقد که زندانی شدن انجام بدید. فردای این روز یعنی روز چهارشنبه 17 اردیبهشت ماه آقای بزرگ برای معلمین سخنرانی کردند. داشتن نگاه‌های جریانی و سیاسی و حزبی و جناحی و این چیزا سم است برای آموزش پرورش. و دقیقاً به همین دلیله که نظام آموزش و پرورش ما مسمومه و به قول آقای روحانی امنیتیه. کسی نمیتونه حتی سوال بپرسه. جوری برخورد بشود با مسائل گوناگون آموزش و پرورش که مسئله مدیر یک بخش از این دستگاه عظیم و عریض و طویل، مسئله او مسئله آموزش و پرورش باشد، تربیت انسان باشد، تربیت نیروی انقلاب باشد. مشکل دقیقاً از همینجا پیش میاد که تربیت نیروی انقلاب به طور کلی با تربیت انسان کاملا در تضاده و وقتی شما میخواید نیروی انقلاب تربیت بکنید، مدیرهای این دستگاه عریض و طویل و مدارس رو از بین نیروهای جناحی و سیاسی انتخاب میکنید. بر همین هم همه مدیران مدرسه ریشو هستن، یا جای مهری پیشونشونه یا چادر مقنعه دوبله سرشونه. و همونطور که خودتون جلوتر گفتین، این سم این دستگاه عریض و طویل و محیط آموزش پرورش رو مسموم کرده. خلاصه ریشه همه مشکلات ما همون انقلاب شماست. حالا هدف شما کلاً چیه؟ هدفی که ما برای جمهوری اسلامی بر اساس آموخته‌های عمومی انقلاب در نظر گرفتیم، هدف ایجاد یک جامعه نمونه است. به به، جامعه نمونه. حالا این جامعه نمونه قراره چجوری باشه؟ میخواهید یک جامعه‌ای بسازید که الگو باشد به برکت اسلام، زیر پرچم قرآن. از چه نظر الگو باشد به برکت اسلام و زیر پرچم قرآن؟ هم الگو از لحاظ مادی، پیشرفت‌های مادی، هم در عین حال الگو از لحاظ معنویت و از لحاظ اخلاق. الگو از لحاظ مادی که کاملا مشخصه. همین عکسایی که تو خبرگزاری تحت نظارت خود نظام مقدس منتشر میشه کاملا نشان دهنده موفقیت این الگو هست. فکر نکنم هیچ جایی بخواد از این الگو برداری کنه.
هر وقت هم هر کس صداش از این الگو در میاد میگید صبر داشته باشید، ما به دنبال آرمان‌های انقلاب هستیم، به معنویات فکر کنید. در مورد الگوی معنوی هم که تقریبا یه روز در میون اخبار این الگوی معنوی به گوش آحاد ملت میرسه که من اینجا یه گوشه ایش که مربوط به 2-3 ماه گذشته میشه رو براتون آماده کردم. تایید رانت 650 میلیون یورویی نهادهای دامی. به گفته افضلی فرد در این پرونده بنا به دستور وزارت صنعت واردات نهادهای دامی در مدت مشخصی بدون رقابت و در نظر گرفتن قانون و به شکل انحصاری به یک شرکت واگذار شده بود. احتمالاً به خاطر این دست استعلام‌های وزارت صنعت بود که معاون وزیر صنعت رو چند ماه پیش تو ماشینش به طور معنوی کشتن. توضیحات بیشتر رو در آپوزیت 17 ببینید. نمایندگی مردم ارومیه در مجلس گفته 500 میلیارد تومان برای بدهی دولت به اشخاص خاص در نظر گرفته شده که مشخص نیست این اشخاص چه کسانی هستند. این اشخاص یک سری از برادران مؤمن و معنوی هستند. پولهای سرگردان در اقتصاد کشورمون به 209,000 میلیارد تومان رسیده. پولهایی که جزئی از نقدینگی کشور هستند که نه به بانک‌ها رفتن و نه به بورس. حتما رفتن به معنویات بعضی افراد معنوی برسن. 209,000 میلیارد تومان. ولی اون چیزی که من میتونم بگم این که جنس این پرونده‌ها یکیه. یعنی کاملا معلومه که افراد سودجویی از بسترها و زمینه‌های فساد در نظام پولی و بانکی سوء استفاده کردن. ارتباط با لایه‌های اداری ناسالم کشور، فساد در محیط پولی و بانکی نظام مقدس، لایه‌های ناسالم در نظام معنوی اسلامی که ظرف 35 سال گذشته درست شده. حتی سفارش‌های کلان نشان از یک برنامه‌ریزی برای هماهنگی‌های بعدی از طریق سوء استفاده از اطلاعات، تصمیم سازی برای مسئولان و کارگزاران دستگاه‌های مربوطه و برای سوء استفاده های کلان می باشد. یک ردیف ثبت سفارش در دوره 1/1/90 تا 29/12/90 به تعداد 288,933 دستگاه با ارزش 1/1/90 یعنی زمان دکتر احمدی نژاد که نظرش به نظر آقای بزرگ نزدیکتر بود. به چه ارزشی؟ 288,933 دستگاه با ارزش 6 میلیارد و 222 میلیون دلار از کشور امارات متحده عربی. 6 میلیارد و 222 میلیون دلار، یعنی حدود 20,000 میلیارد تومان معنویات. هرچند بر اساس قانون صادرات خاک کشاورزی و حاصلخیز ممنوعه و فروش و خروج اون از کشور قاچاق محسوب میشه، اما مافیای خاک همچنان از محل صادرات خاک کشاورزی سود خوبی عایدشون میشه. از سوی دیگه شنیده شده در مجلس لایحه‌ای در حال بررسیه که قرار فروش خاک رو قانونی کنه. یعنی قاچاقچی‌ها در سطحی هستن که میتونن لایحه بفرستن مجلس تا قانونی قاچاق کنن، معنوی تر باشه. یک سوال از رئیس کمیسیون اصل 90 مجلس: آیا فشار خاصی وجود داره که پرونده فساد در فوتبال به صحن مجلس نمیاد؟ نه، خوشبختانه چون این خواست عموم مردم عزیز ما هست، جوانای عزیز هست و خب موضوع فساد هم موضوعی نیستش که ما به راحتی از اون بگذریم. همچنان پیگیر هستیم. به لحاظ اهمیت موضوع این رو فعلا به تأخیر انداختیم. به لحاظ اهمیتش به تأخیر افتاده. به زبون دیگه یعنی چون دست خودمون تو کاره، حالا فعلا باید تحقیق کنیم به خاطر پایبندی به معنویات. آقای سراج، این خبر که یه مدیر در استان فارس 12 میلیارد تومان حق مأموریت گرفته درسته؟ یک فرد نبوده و یک سازمان بوده، در چند سال بوده. نه یک فرد نبوده که یک سازمان معنوی بوده. 12 میلیارد تومان حق مأموریت یک سازمان تو یک شهر، نه یک وزارتخونه. یعنی حد اکثر 7-8 فرد بیشتر نبودن. شنیده شده پرونده فساد کلان 400 میلیارد تومانی در یکی از شرکت‌های زیر مجموعه صندوق بازنشستگی نفت روی میز رئیس قوه قضاییه قرار گرفته و اینا همش مربوط میشه به افراد ولایتمدار و انقلابی که در دستگاه‌های نظام مقدس مشغول به کار بودن ها، نه مردم معمولی. یعنی از کشاورزی تا بانک‌ها تا خودروسازی تا صندوق بازنشستگی تا فوتبال همه معنوی شدن و معنویات رو رعایت میکنن. به بیان دیگه اگر کلمه معنوی رو با فاسد
یا فساد هم معنی کنید، اون موقع منطق نظام مقدس و آقای بزرگ رو در مورد پیشرفت معنوی مردم ایران متوجه میشید. اما آقای جنتی در نماز جمعه هفته گذشته به زیبایی هرچه تمامتر توضیح دادن که چرا معنویات اینجوری پیشرفت کرده. یکی از عواقب بسیار بد و شاید بدترین عاقبت گناه سلطه شیطان بر انسانه و انسان تحت ولایت شیطان قرار گرفتن. اینها افراد تحت ولایت خودشون را میبرن از نور به ظلمات، تو تاریکی ها واردشون میکنن. این منحرفین شیطان را برای کارهای خودشون معیار قرار دادن. ولایت شیطان. اما در اینجا برای تنوع هم که شده توجه شما رو جلب میکنم به آخرین مثالی که آقای بزرگ زدن. از جاده مهمتر راه رونده در اون راه و جاده است. اگر چنانچه رونده وجود نداشته باشد جاده اسفالت هم به درد نمیخوره. اگر رونده با همت وجود داشته باشد نبود جاده اسفالت هم ضرر نمیزنه. میبینید این کوهنوردا تا کجا میرن؟ جاده که نیست اما پا هست و همت هست. سنگلاخ هم باشه میشه پیش رفت، مانع هم باشد از روی مانع میشود پرید. بله فعلا ما باید از سنگلاخ پیش بریم و از روی مانع بپریم تا اون برادران ولایت مدار به معنویاتشون هلوف برسن. نمیشه مثل آدم سوار ماشین شیم و از جاده اسفالت بریم، چون اون موقع کسی به معنویاتش نمیتونه برسه. شیطان اومده تو سینه اینا تخم گذاری کرده و جوجه پرورش میده. بعد از این میرسیم به 5مین سفر استانی رئیس جمهور منتخب، این بار به استان ایلام. آقای روحانی در روز اول سفر به استان ایلام 2 سخنرانی ایراد فرمودند که آگاهان معتقدند رئیس جمهور در سخنرانی اولشون رکورد جهانی گینس رو در زمینه استفاده از افعال آینده در یک سخنرانی شکوندند. و این قدم‌ها را ادامه خواهیم داد تا پایان سال آینده. آماده بهره برداری خواهیم کرد، با حول و قوه الهی تجهیز خواهیم کرد. رونق اقتصادی و اشتغال به حول و قوه الهی خواهد بود. به محیط زیست رسیدگی خواهیم کرد. انشاءالله ظرف 3 سال صنعتی شدن این استان خواهد بود. انشاءالله ظرف 4 سال عملیاتی خواهد شد. انشاءالله افتتاح خواهد شد. اینها جمع آوری خواهد شد، مورد نظر خواهد بود و تبدیل خواهد شد. ادامه خواهیم داد، قرار خواهد گرفت، عمل خواهد کرد، تکمیل خواهد شد. در دولت مورد بررسی قرار خواهد گرفت، مورد توجه قرار خواهد گرفت. عزیز هم مورد توجه قرار خواهد گرفت. بررسی خواهیم کرد. انشاءالله امشب اعلام خواهد شد. تازه یه سریاشو براتون نذاشتم همونطور که دیدین بیشتر صحبت‌های آقای روحانی به وعده دادن گذشت. ما هم امیدواریم بیشتر این خواهد شدا واقعا بشن. اما آقای روحانی ضمن وعده دادن یک گریزی هم به سیاست خارجه زدن. مردم در جبهه خارجی ایران امروز موفق و سرفراز است. امروز روابطمان با دنیا و بی ویژه با همسایگانمان از همیشه و همیشه بهتر است. این موضوع رو آقای روحانی در سخنرانی بعد از ظهرشون برای منتخبین استان هم تکرار کردند. امروز در زمینه سیاست خارجی ما شاهد جایگاه بهتر جمهوری اسلامی ایران در صحنه جهانی هستیم. در ضمن آقای روحانی به مشکلات هم یه اشاره‌ای کردن. ما به هر بخشی که الان سر میزنیم میبینیم دنیایی از مشکلات پیش روی ما هست. در بخش صنعت، در بخش کشاورزی، در بحث محیط زیست،
در زیرساخت‌ها، در مسائل زیربنایی. خلاصه همه جا مشکل داریم که دلیلش هم همون رسیدن به معنویات توسط برادران ولایت مداره. اما آقای روحانی راه عبور از مشکلات رو هم گفتن. اگر در جامعه ما از افراط خبری نباشه، اگر در جامعه ما عدل و اعتدال باشه، اگر در جامعه ما همفکری و همدلی باشه، ما همه مشکلات را یکی بعد از دیگری ازش عبور خواهیم کرد. و اگر هم مثل الان افراط و بی‌عدالتی و خودخواهی باشه، عبور نخواهیم کرد و به این مشکلات اضافه خواهد شد. امیدوارم یه روزی برسه که ما هم بتونیم راحت حرفامونو بزنیم، لازم نباشه انقدر پیچ و تابشون بدیم. اما دلیل این تأکید ایشون روی موفقیت سیاست خارجه و دوری از افراط احتمالاً به دلیل بحث و جدل‌هایی بود که بین آقای ظریف و برخی از نمایندگان در مجلس شورای اسلامی رخ داد، یک روز قبل از این سخنرانی. و هرچه و هر که بر طبل تفرقه بکوبد، مردم دلاور ایران را تحقیر کند و جهانی را که به عظمت و پایمردی این مردم و نمایندگانشان اذعان کرده‌اند، به دروغ به شکلی معرفی نماید که گویی توان تحقیر این مردم بزرگ و دلاور را دارند، یقیناً بزرگترین خیانت را علیه امنیت ملی و اقتدار کشور و قدرت دفاعی مملکت مرتکب شده است. من تا حالا آقای ظریف رو اینقدر خشن ندیده بودم. کم مونده بود بنده خدا در هنگام نطق مجلس تو وسط سکته کنه. برای اینکه شما هم متوجه بشین که چرا هر که و هر چه، یعنی داخلی و خارجی، یقینا میتونه بزرگترین خیانت رو به کشور بکنه، شما رو دعوت میکنم گوش فرا بسپارین به سوالی که قبل از این از آقای دکتر ظریف شد و از صدا و سیمای ملی پخش نشد. در دانشگاه تهران جناب آقای ظریف میفرمایند آمریکایی که میتواند با یک بمبش سیستم دفاعی ما را از کار بیاندازد، از سیستم دفاعی ما میترسد. بله، از مردم میترسد، ولی این چه سخنی است وزیر خارجه ما که تحصیل کرده 30-40 ساله در امریکاست این گونه بیان میکنند. روزی خواهد رسید که به حول قوه الهی رزمندگان اسلام شاخ و دندان امریکا را در این منطقه در هم خواهند شکست، مگر اینکه زودتر به کشورشان فرار کنند. الان من از شما استدعا دارم در بحث مسئله رژیم صهیونیستی در این چند دقیقه که وقت باقی دارید، ضمن تأکید مجدد بر مواضعتان اعلام بفرمایید طبق نقل مقام معظم رهبری موضوع هولوکاست یک افسانه است. البته این سخنان مربوط میشه به بعد از هر که و هر چه، اما قبل از اونم همین آقا از آقای ظریف یه سوالاتی تو همین مایه‌ها پرسیده بودن. اما معرفی این نماینده ولایت مدار رو میذارم به عهده خود آقای دکتر ظریف. یک بار دیگر از محضر نمایندگان محترم مردم و از برادر عزیزم جناب سردار کریمی قدوسی تشکر میکنم. سردار کریمی قدوسی که البته بعد از داد و بیدادهای آقای ظریف، آقای یک کلمه شما بگید قانع شدید یا نه؟ هی فلسفه میگین. شما قانع شدید؟ قانع شدید یا نشدید؟ پشت میکروفون بگید قانع شدید یا نشدید؟ اعلام کردم. قانع شدید؟ اعلام کردم. قانع شد، البته بعد از کلی به قول آقای لاریجانی فلسفه بافی. خلاصه ماجرا اینه که نتیجه این مذاکرات باید حد اکثر تا 2 ماه دیگه مشخص شه و کشور هم با توجه به مشکلاتی که داره بیشتر از این توان تحمل تحریم ها رو نداره. یعنی مذاکرات باید به نتیجه برسه. اما یه عده‌ای که معنویاتشون در خطره میخوان هر جور شده جلوی به نتیجه رسیدن مذاکرات رو بگیرن. شیطان به زبان اینها داره نطق میکنه. اخبار این هفته خیلی بیشتر از این بود، ولی برای اینکه نمیخوام حوصلتون از اخبار سر بره به همین جا بسنده میکنم.
امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. در ضمن حمایت ها و مثبت های خود را از لینک بالاترین برنامه دریغ نفرمایید. با تشکر از تلویزیون اندیشه و همه شما بینندگان، حتی شما، تا دیداری دیگر همه شما عزیزان را به خدای بزرگ میسپارم و شب و روزتان خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.